بسم الله الرحمن الرحیم. قلو الله احد الله الصمد لم یلد و لم یولد و لم یکن له کفوا احد. الله اکبر. رسول مکرم اسلام حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند که فرزند صالح گلی است از گل‌های بهشت. این گل‌ها رو نباید با تربیت ناصالح و ناشایست خودمون پرپر کنیم. این گل‌ها رو باید تا میتونیم در زندگی مسیر رو بهشون یاد بدیم که انبیاء ما، اولیاء ما به اون تأکید کردن. یعنی میگه خدایا با فضل و بخششت با ما برخورد کن، نه با عدل و عدالتت. چون که اگه خداوند بخواد با عدل و عدالتش با ما برخورد کنه، هیچ کسی از صراط مستقیم خدا نمیتونه عبور کنه و مطمئنن با مکافات و عذاب الهی روبرو میشه. کاری بکنیم در مسیری قرار بگیریم. صلوات ببین اینجا نوشته از سرعت خود بکایید. دقت کن ترسیدی. من اصلا نمیترسم. نه خیلی خوب. ایرادش اساسی حاج محسن؟ نه، این پایه فیوزشی خوری ایراد داشت، درستش کردن. باید اساسی درست بشه، مخصوصا که این روزا دو تا مراسم داریم، یه مراسم بزرگداشت، یه جشن میلاد. مراسم بزرگداشت؟ بزرگداشتی کی؟ شهید صبوری. آها، خدا رحمتش کنه. خدا پدرتو هم بیامرزه. اون روزا اون خدا بیامرز، حالا هم که خودتو نور رو به این مسجد و این محل میاد. خدا هم وقت شما رو بیامرزه آقا نعمتی. امسال هیئت امنای مسجد تصمیم گرفته چراغونی رو یکم بیشترش کنه. چراغ و ریسه ها رو تا جلوی بازارچه میبری؟ چشم، همین فردا. نه دیگه، نشد. مگه نشیدی که میگن کار امروز رو به فردا نسپار؟ آمارشون رو میگیری، قیمت چه به من میدی؟ دستت هم درد نکنه. اونم به چشم. یا علی. بفرمایید، خدمت شما. دستتون درد نکنه. چقدر شد؟ هیچی مادر من، این که چیزش نبود، فقط این سیم دو شاخش قطع شده بود، همین. دستتون درد نکنه، خیلی ممنون. بفرمایید. التماس دا. محتاجیم به دا. خدا حافظه. خدا حافظه شما. الو. الو. سلام بابا جان. سلام بابا. چه خبر؟ سلامتی. شما چه خبر؟ من منتظر سعیدم. تو ازش خبری نداری؟ نه. بازم ماشین رو برده؟
آره خیلی خوب. خداحافظ. خداحافظ. آقا حالا چیکار کنیم؟ الان پلیس میاد معلوم میکنه که مقصره. آقا حالا کوتا پلیس بیاد. خیلی خسارت خاصی ندیده. بابا اینو ول کن یه لحظه حرف منو گوش کن دیگه. ساسان تمومش کن دیگه. بابا حالیش نیست مردی که پیری. درست صحبت کن خانوم. ببخشینش داره جوونی میکنه. من یه صافکار آشنا دارم اینو بدون رنگ در میاره. قول میدم بهت. خب پلیس سعید ماشینا از اینجا تکون نمیدم آقا. ای بابا شما که دارین همش حرف خودتون رو میزنین. سعید اون کارت بیمه و گواهینامه رو بده. من چیزی همراهم نیست. اون خانم پشت فرمون بوده. اون باید مدارکشو بده. ای آقا حالا خیلی فرق نداره کی پشت فرمون بوده. توهره بفر. این چیه خانم گواهینامه‌تون رو بدی. الو. زدوده؟ چی شد حاجی نایمن؟ نه متاسفانه نایمدش. پس بیاد من برسونم. نه دیگه مزاحم شما نمیشم. پیاده میرم شاید بین راه دیدمش. عرض سلام. یا علی خدا حفظ شما. بله. سلام علیکم. بله بفرمایید. کلانتری؟ قربان ببخشید من از طرف بچه ها از شما عذرخواهی میکنم. شما بزرگواری بفرمایید. آقا من از بددهنی شما شکایت دارم. شما کاملا درست میفرمایید. من با بچه ها صحبت کردم، حالا یه جوونی کردن، یه چیزی گفتن و شما ماشاءالله با این تیپ و قیافتون بگذارین دیگه. امان از زبون شما جوونام. حالا ببینم چی میشه. خیلی ممنون، خیلی لطف کردین. من سعی خودمو کردم. دیگه بقیهش به خودت. برم تا این عتیقه نیومده. باز که تکرار کردی این کلمه رو. ببخشید پدر محترمتون. مواظب باش که خرابکاری نکنی. یادت باشه به بابات بگی که خودت پشت فرمون بودی. نه پا بگم دختره پشت فرمون بوده. نه بابا. شعوره چی میشه؟ من شهیدا میریم یه چرخی میزنیم. تو و بابات که رفتین میام کار اونم درست میکنم. سرکار احمدی. یه زنگ بزنیم پدر این خانم بیاد کلانتری. چشم بابا. خسته نباشی جناب سروان. من دیگه شکایتی ندارم. فقط خسارت هم میخوام. بابا سلام. سلام چی شده؟ چیزی نشده، یه تصادف کوچیک بود. کارت ماشین و بیمه همراهم نبود، کار به اینجا کشید. الان اگه بدین یه دقیقه میرم تو حله. ماشین کجاست؟ ماشین رو بردم پارکی. خودم میرم. اینجا رو امضا بفرمایید. سرکار عباسی بفرمایید. اون آقا رو بگیم بیاد داخل. این خدمت شما. بیمه‌نامه‌تون پیش شاکی میمونه تا فردا بریم پارک. خیلی ممنون. چیزی نشده که بابا، من خودم خسارتشون میدم. Thank you.
بابا ببخش. هیچی نمیخوام بگی، بیا تو. سلام داداش. سلام. دیر کردین، نگران شدیم. چرا ماشین رو نیوردین تو؟ وحید بالاست؟ پایینه، رو کاناپه خوابش بود. ای بابا، من چند بار به این بچه گفتم سر جای خودش بخوابه، به گوشش فرو نمیره که نمیره. بچه هست دیگه داداش، چی کارش داری؟ بذار همینجا بخوابه. بابا چشه؟ هیچی بابا، یه تصادف کوچیک گندش میکنه. تصادف؟ بله. شامام چیزی مونده؟ آره همه. بیا تو، بیا ببینم چه خبره. سعید بیا اینجا. خب حالا تعریف کن. چی بگم؟ حقیقت. گفتم که تصادف کردم. کی همراهت بود؟ چی تنها بودم دی. اون دختری که بود میشناخته ایش؟ بلون دختره. خودتو به نادونی نزن. همون دختری که تو راه روی کلانتری بود. آها، اونام ما با اونا تصادف کردیم. اونام دختره پشت فرمون ماشین باباش نشسته بود. بعد بابا چیزی نشده که؟ چیزی نشده؟ تو به من گفتی که میخوای بری رودهن سر زمین دوستت، بعد سر از جاده شمال در آوردی. خب نشد، یه کاری پیش اومد، برنامه ما افتاد به یه روز دیگه. آها، بعدش هم تصمیم گرفتی که بری جاده شمال. آره؟ نباید به من میگفتی؟ ببخشید من نباید خبر داشته باشم؟ به من نگاه کن. الو ساسان، سلام. گوش کن ببین چی میگم بهت. نه من خونم، فقط الان نمیتونم صحبت کنم. چیزی نشده، همون گیرای همیشگیه. چی؟ کیف شهره تو ماشین ما جا مونده؟ بابات کجاست؟ خواب که نیست؟ نمیرم.
داداش خوابیدی؟ راستشو بگو سعید، چرا انقدر بابات ناراحته؟ سخت میگیره دیگه عمه. من خودم رفتم پارکینگ ماشین رو تحویل بگیرم. الو. سلام محسن جان. سلام داداش، صبح خیر. چه عجب صبح به این زودی یادم کردی. زنگ زدم احوال پرسی، مرضیه گفت تصادف کردید، نگران شدم. نه چیز مهمی نبوده، نگران نباشی. خودت که پشت فرمون نبودی؟ نه سعید بوده. طوریشم نشده، ماشینم تو پارکینگه. حالا اگه ماشین نداری خواستی جایی بری بیام دنبالت. دارم میرم پارکینگ، ولی مزاحم شما نمیشم. خرجش باشه 2300. این چیه ساسا؟ چیه؟ آب معدنیه دیگه. او جوری نگاه میکنه انگار تا حالا از این چیزا ندیده. سعید بابا دست از این امولبازیات بردار دیگه. این تو ماشین ما چی کار میکنه؟ قرارمون چی بود؟ خب قرارمون این بود که بریم شمال حال کنیم دیگه. با این؟ خب اگه بهت میگفتم که از ترس اون عتیقه نمیومدی که. صد بار بهت گفتم این کلمه رو به بابای من نگو. ببخشید پدر محترمتون. خوشم نیومد ساسا. باش فقط این پیش من باشه بهتره. بابا اومد اینا رو جمع کن، اینا رو جمع کن. سلام. سلام بابا، من که براتون نوشتم که خودم کار رو انجام میدم، شما دیگه چرا اومدید؟ سلام. سلام. دیروز مثل اینکه سعید تصادف کرده بود اومدم کمکش کنم. خیلی ممنون، نیازی به کمک شما نیست.
بفرمایید. بله. خداحافظ. خداحافظ. تو نمیخوای بری دانشگاه؟ چرا؟ گفتم به شما کمک کنم. نه، کمک نمیخوام. برو به دانشگاه برس. چشم. خداحافظ. میکنم. دیگه واسه چی؟ ببین خانم محترم، من باید مطمئن بشم خسارتم پرداخت میشه. آقا مطمئن باشید پرداخت میشه. بفهمید، خودشون هم تشریف آوردن. لطف کن کارت منو بده. یه دقیقه صبر کنید. سلام. دیر که نکردم. نه، فقط یه سری از کاراش مونده، من با اجازهتون برم انجام بدم. البته اون خانمو معطل کردم تا شما بیاید، بعد من مدارکشون بهشون بدم. ببخشید. ایشون رو معرفی نکردین. یعنی شما نمیشناسید؟ نه. گفتن که نامزده به سر شما هستم. نامزد؟ نه، کی همچین حرفی زده؟ فقط ما تو اون اتفاق با هم بودیم، همین. آقا لطفا کارت منو بدید من برم. دیروز ایشون پشت فرمون ماشین شما بودن. البته من گذشت کردم، وگرنه خودتون میدونید حتما کار به دادگاه میکشید. من با عزتون برم بقیه کار رو انجام بدم. خواهش میکنم. این نشونی محل کارته؟ نه خیر، شرکت بابامه. ها، بیچاره بابا. باید یه حالی ازشون بپرسم. منظورتون چیه؟ ایشون از من خسارت میگیرن، منم از شما. البته اول باید بفهمم پسر من کی نامزد دار شده که من بیخبرم. ببینم بابای شما هم مثل من بیخبره؟ چی شد؟ کارتو گرفتی؟ نه، مرتی کهید. بریم بابا، کارتو نمیده. کجا بریم دیوونه؟ وقتی بهت میگم خودتو قاطی هر کاری نکن، برای همین چیزاست. از پس هیچ کاری بر نمیای. برو بشین تو ماشین تا من بیا. آقا چی شده؟ چرا کارتو گواهی نامه خواهر منو نمیدید؟ اینا فعلا پیش من میمونه. آقا بخشش از بزرگتره، کارتو بدید به من. خواهر من اشتباه کرده. من معذرت میخوام ازتون. ببینم، آدرس همینه که زیر کارت نوشته؟ چقدر میخواید؟ من فقط میخوام پدرتونو ببینم، همین. بیشعور. چی شد؟ از اون خشک مقدس هست. میخواد بره پیش بابا. رادیاتش مرخصه، شاسی زیرم ضربه خورده، سینی زیر باید عوض چیه؟ این دینامش هم تو فشاره، تصمیم میزنه بیرون. پس یه دفعه بگه یه موتور میخواد یه دونو اتاق، خیال ما رو راحت کن دیگه. بسه من که میدونم کار شما نیست، کار آقا پسره. من جای شما بودم تا قرون آخرم ازش میگه. ای بابا خلق. سلام دخترم. سلام آقا سعید. خوبی؟ عمو خوبه؟ خوبه، ممنون. آقا سعید، این جزوه مال دوستته، آقای صبوری. آورد اینجا کپی بگیرم، دیگه عجله داشت رفت. زحمتشو بکش بده بهش. دخترم، اون جزوه ها چیه کپی میگیری؟ این سری سوال امتحانی رو آوردن، یه دونه بیشتر کپی بگیر. پولش هم بیشتر. خب همه اینا سوال امتحانیه، کدوم یکیشو میخوای؟ جدی؟ نه نمیخوام ازیاد چی، فقط همون مال رشته خودم کشاورزی رو. کشاورزی ها که باید برین سر زمین یاد بگیرید. آه، پس یه لطفی بکنین یه دست بیل و کلنگ برام بخرید. به چشم، اونم میگم امو محسن براتون بخره. نه ولی آقا صبوری. سلام. سلام خانم کرد. سلام. جزواتون آماده است. ممنون. چقدر شد؟ من حساب میکنم. شما بذاریم به حساب. بعدن حساب میکنیم. من فعلا عجله دارم، باید برم. آخ، ببخشید. به خاطر من از کلاستون موندی. اشکالی نداره. فعلا با اجازه. خدا حافظ.
شرمنده. امروز باید جور من و تو بکشی. تو میخوای کلاس رو بپیچونی؟ من؟ نه به جون تو، مراسم داریم. ممنونت میشم، فقط میگم چیزی رو جا نندازی. حالا 20 نشو. قبلی هم توه؟ آره، هم مال امروز هم مال دیروز که نبودی. حالا مراسم چی هست؟ بزرگداشت پدرمه. علی من که میخواستم بیام. خدا رحمتش کنه. ممنون. به پدرت هم کلی زحمت دادم. از صبح تا حالا داره ریسه های مسجد و سیستم های صوتی رو مرتب میکنه. ببینم ساعت چنده؟ من برم. ساعت 3 باید مسجد باشم. به سلامت. میبینم. سلام ساسا. خوبم. چی؟ بابام چی کار کرده؟ باشه باشه، خداحافظ خداحافظ. علی من هر چی فکر میکنم میبینم شرکت توی مراسم از کلاس هم مهمتر. خیلی خوب، بشین بریم. خدا رو شکر آقا رسیم. سلام اکبر آقا. سلام آقای نعمتی. سلام علی آقا. سلام آقای کریم. سلام سعید جان. خوبی عزیزم؟ سلام. سلام. ممنون، امروز خیلی زحمت کشیدی. نه بابا جون، چه زحمت کشیدی؟ وظیفه مون بود. در صورت. بله، خواهش می‌کنم. آقای نعمتی چند لحظه. خواهش می‌کنم. با اجازهتون. بابا خسته نباشی. من فهمیدم مراسم پدر علی صبوری سری خودم رسوندم. نه. خب بس بریم تو دیگه. نه، فقط یه لحظه باهاتون کار داشتم. خب بگو دیگه. میشه اون کارت رو بدین به من؟ پس برای مراسم نیومدی؟ چرا؟ من تا گفتم شر اینم کم شه. اونی که پشت فرمون ماشین بوده حالا شده شر؟ اون که اتفاقی بود. همه چیز اتفاقیه به جز دروغهای تو که دائمی و حساب شده است. من اصلا یارو رو نمیشناسم. بچه نامزدت رو نمیشناسی؟ کی همچین حرفی زده؟ همونی که باش تصادف کردی؟ با اون که اینجوری گفتی؟ من همچین حرفی نزد. پس چی؟ یه دختر تو ماشین تو بوده، همراه تو، اونم پشت فرمون. وقت میگه نمیشناسمش. شما کارتر رو بدین، من قول میدم همه چی رو بعدم بهتون بگم. من باید پدرشو ببینم، فقط همین. آقای کریمی جانه، سعید کجاست؟ نمیدونم، همین جا هست. من راستی یه زحمت دیگه برای شما داشتم جونه. اگه کاری از دستم بر بیاد خوشحال میشم. من همیشه دنبال یه فرصتی میگشتم که خاطرات پدرم رو بنویسم. دنبال همرزماش بودم، شنیدم شما بیشتر از همه باش بودین. میخوام بیام پیشتون، البته یه موقعی که سرتون خلوت باشه. باشه، سر فرصت شش. حتما. ممنون. با اجازت. سلام. سلام. کارت نداد. میدونستم مردی که امول. با کی بودی شما؟ با اون یارو که بهش زدیم. سسان تو به من چی گفتی؟ چی گفتم؟ گفتی میخوای منو با این خانم آشنا کنی، درسته؟ خب گفتم. پس الان این قضیه که این نامزد منه کجا در اومده؟ بابا این خیلی پرته. مگه کور بودی؟ ندیدی اون یارو داشت چی کار میکرد؟ کور تو بودی که ماشین با اون گندگی رو ندیدی؟ نه، پدر و پسر کپی برابره اصلا، هر دو از رو کم نمیارن که. آره، هرچی به شما هوش و حواس نرسیده به ما رو رسیده. خانوم باید همیشه یکی دنبالش باشه خرابکاریاشو درست کنه، یکی کیفشو بیاره، یکی کارتشو بگیره. آروم. چی آروم بابا ساسان، هممونو ریخته به هم، یه چیزم طلب داره. چقدر میشه؟ نه اتفاقا من فکر میکنم خاطرم میشه. آره خیلی.
بعدن که دوتایی بهش فکر کنین کلی هم میخندین. بعدن اگه بعدی هم وجود داشته باشه. تو رو خدا میشه وجود داشته باشه؟ این چی میگه؟ من دارم خدا رو شکر میکنم تصادف کردیم به جایی نرسید. سعید تو میری آقا سعید؟ اگه خواهر من با طرف میزنه فقط به لطف آقا ساسانه. جدی؟ من مخلص آقا ساسانم هستم، فقط به شرط اینکه یه لطفی بکنن از این محبت ها در حق ما نکنن. خداحافظ. سعید وایسا. سلام عمو. سلام، دیر کردی؟ مسجد بودم. مسجد؟ مراسم پدر دوستم. آخ بابات بهم گفت اینقدر کار داشتم که یادم رفت. ماشینو بردین تعمیرگاه؟ فکر کنم بابا برده. شام درست میکنم بیاییم پایین. چشم. شما با پدر صحبت میکنین عمه؟ چیه؟ خسارت ماشین زیاد شده؟ نه بابا، راستش اینه که دیروز تنها نبودم. تنها نبودی؟ با کی بودی؟ یه دختری هم با هم بود. یه دختر؟ یعنی چی؟ عمه تو رو خدا شما دیگه مثل بابا برخورد نکنید دیگه. درست حرف بزن ببینم چی داری میگی؟ با یه دختری آشنا شدم، خواستیم بریم با هم یه چند کلمه حرف بزن. کی هست؟ بپرسید کی بود، چون دیگه تموم شد. اینو یکی از دوستان به معرفی کرده بود، یعنی در واقع میشه نامزد دوست، خواهرش میشه نامزد دوستان. خب هیچی دیگه، تا آمدیم به خودمون بیایم تصادف کردیم. پس ناراحتی محسن به خاطر ماشین نبود. کارت دختر رو برداشته میخواد بره شهر بپا کنه. به نظر شما این درسته؟ یه دختر آبرو داره اینجوری اذیت کنی؟ به خاطر چی؟ خاطر اینکه سوار ماشین من شده؟ نمیشه که. همین، یه دختر آبرودار سوار ماشین تو شد. عمه من که گفتم چی جوری و از کجا. سعید فقط همین بود؟ به جون خودم همش همین بود. تو اونجا چی کار میکنی؟ هیچی، دارم هوا میخورم. اه؟ I can't fall.